سلام سلام دوستای گل، یکی از خوشنصیبای برنده شاهین دور اخیر کسته، یعنی سیویک موتورسایکل برش بلدهشی از کاکای است، زیادتر اختر بلدهش موگه که کدام نام کدام توکن نمبر بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران السلام علیکم، انشاءالله دچار صحتمند باشید. برادران هستن این موتورسایکل به نام سیویک برای من خوش نصیبه. دور چهارم فروشی ما بودیم، دور آخرشی دیگر ما دیگر فروشی هم نداریم. انشاءالله این دوست من مبارک باشد. دیگر توکن نمبر شما چند بیرار؟ 230 نمبر. بسیار خوب، کات کد یا قایچی کو بالا. بسم الله این افتتاحی بنده از بیرار که انشاءالله سوارش خوشبخت شدن. بسم الله الرحمن الرحیم. تشویق کنید. دیگه خار نش. سلام علیکم دوستان، خدمت باشید. ما که این دوره چهارم خوراکشی شاهین فامیلی تکرار می‌کنیم. این دفعه دیگه خدا یاری کرد اکسان دادم و یک برندش دیگه. شما دیگه موتور داشتید براد؟ مو نه. انشاءالله مبارک باشد دیگه، خیلی خوشی سوار شد. خوب دوستا، دویمنه موتورسایکل در دور چهارمنه شاهین لاتری کسته از برار برشده بوده. CD 70 است نام موتورسایکل شی. تیکت نمبر شی آقای اختر بلدهش مگه تیکت نمبر چند بوده نبوده؟ تیکت نمبر از این کسته 317 تیکت نمبر شی برار. انشاءالله که مبارک باشد. وقت خوشی یک باش مشتور خوشحال است که زیاد یا نه؟ انشاءالله که همیشه خوشحال باشید. حسینیان گرا کری مبارک شنه برار. مبارک باشد. دوستا سومنه وینر کسته هوندا 70 برنده شده. یک دوستی عزیز مو که هوندا 70 است 2026 مدل. دیگه تیکت نمبر شی هم است 215 برار. بسیار خوبه نه دوستا، 215 تیکت نمبر شست. مبارک باشد دیگه انشاءالله. یک تشویق کنید برادران. دوستا چهارمنه خوش نصیب در دور چهارم شاهین بارگین سنتر علمی جوان است. تیکت نمبر شی آقای کی مخبرشم 61 نمبر در نام سید داود آقا. دیگه بسیار مبارک شونه. امور روبین قایچی کو بلایت تو بسم الله الرحمن الرحیم. تشویق کنید برادران. زنده باد، مبارک شونه انشالله.